خب امروز روز دومه که داریم ادامه میدیم. از بیشوفسهافن راه افتادیم. شهر کوچیک ولی همه چی داره و شهر قشنگ و پر انرژی. دوست داشتم، هتلش هم دوست داشتم. درنچه میمونه توی خاطراتم. و دوباره خاکی ولی کی میتونه این طبیعت دوست نداشته باشه؟ اونشون من نشان بده. منظره عجیبیه. و حاجی هم که نشسته داره ماهیگیری می نماید. جالب اون بالای کوه خیلی روستاهای ریز و خونه ها رو نمیدونم منابع مالیشون چه شکلیه، ولی جالبه که اینجا زندگی میکنن. حالا گاوداری دامداری. هم یه مدرسه است و 2 میدانی بسکتبال رو چمن. اوکی. که اکثرا با دوچرخه میاد. من یه خاطره یادم میاد یه روزی یکی از دوستای ما با دوچرخه میخواست بیاد مدرسه. بعد یه آقایی داشتیم تو مدرسه، ما مقام ایشون رو نمیدونستیم اصلا. بعد برگشت بهش گفتش که دیگه با دوچرخه نمیای. بعد دوستمون سوال کرده بود که چرا؟ گفته بود که چون من میگم خطرناکه. ما انقدر از این دوچرخه سواری حقمون گذاشتیم که الان دیگه به جز ماشین کسی حق نداره تو خیابون ما تردد کنه و این خوب نیست. من یه تجربه مشابهی داشتم. تبریز من قبل اینکه بیام آلمان میرفتم کلاس زبان. تصمیم گرفتم که دیگه با دوچرخه برم. داشتم میرفتم کلاس. بیشتر مسیر سرازیری بود و خیلی من تو جهت خیابون حرکت میکردم و خیلی راحت بود، خیلی اوکی حال کردم. و برگشتنی واقعا انقدر مسیر بد بود، یعنی هیچ جایی نبود که من بتونم دور بزنم و در جهت ماشینا حداقل حرکت کنم. به خاطر همین دیگه من تو تبریز کلا دوچرخه سواری رو بیخیال شدم، با اینکه خیلی ذوق و شوق داشتم که ادامهش بدم، یعنی متاسفانه نشد اصلا. 3, 2, 1. جایی که آب دو تا رودخونه به هم میپیونده، چون از آبشار میاد یه مقدار با خودش سنگ و گل و اینا میاره. کاملا مرز مشخصه. خب اینجا که داشتم با درون فیلم میگرفتم بالا این رودخونه، 3-4 تا پرنده به صورت عجیب غریبی یا داشتن حمله میکردن به درون یا داشتن از نزدیک نگاهش میکردن. در صورت ترسیدم که بیفته تو آب. کیلومتر 13 از تیکه دوم سفریم، یعنی حدود 80 کیلومتر حالا اومدیم. کوه‌های مقدار چهره متفاوتی دارن. اونجا اگه نگاه میکردین همشون صخره‌ای و اینا، ولی اینجا ما درخت‌ها رو میبینیم. یه تلکابین دیگه داره شهر که میره بین اون دوتا کوه. خب این کوه‌های سیخ تکی که می‌بینیم ما رد کردیم، یعنی دورش دادیم دیروز. به نظر دور میاد ولی خب رد کرد. خیلی جاها مجسمه مسیح رو میذارن به یمنش یا به هر دلیل دیگه‌ای. به نظر اینجا یه منطقه توریستیه. خیلی ماشین زیادی از آلمان اومدن. خیلی جای زیباییه. آرزو میکنم همتون یه همچین جایی رو تجربه کنید. خب اینجایی که اومده بودیم گویا که یه منطقه توریستی بود که فقط توی آلپادریا ثبت شده بود که ملت ببینن. به هر حال اونجوری که نقشه میگه باید برگردیم و مسیر رو از طرف دیگه ادامه بدیم. زمین فوتبال رویایی باشه. این ویوی زمین فوتبال.
نیلوفر میره که بره برای سربالایی. شیب 12% رو میبینی؟ زانوان پرتوان برس به داد این ناتوان. ایوای کام که با سرعت خور رد میشه. خب توقف ببینیم میتونه بیاد یا حال میده. حال دادن سخت تره میگه. راست میگه داره. وسط را مستحصلی نمیدونی برونی یا حال بدی یا بشینی گریه کنی. من تمام نشده. سوال اینجا بود که این بالا چیکار میکنن؟ تا مزرعه است اینا. مزرعه داری میکنن. این خونه های خوشگل دارن. آره تراکتورم که اونجاست میبینی تو این شیب دارن کار میکنن. و بعدم جمع میکنن گله گله اینجوری. الان تو این ارتفاع حدود 250 متر از سطح رودخونه اگر میخوایم ببینیم خفه شدم. این کوه هم اونجا داره از بالا میخنده به ما. ای باک سوارا میان و میرن، ما هم توقف داریم. این جاده دیگه چی داره واسه عرضه کردم ما. چند یه دریاچه مصنوعیه که معمولا برای جلوگیری از رانش و سیل و اینجور چیزا ساخته میشه که این خونه ها رو بهشون آسیب نزنه. چرا اومدی بالا که بری پایین تو؟ اینا رو بپوشیم. خب الان حدود 17-18 کیلومتر مونده به شهر بعدی که باتوفکاستاین باشه. وایسادیم یه مقدار استراحت کنیم بعد از صدای قطار میاد. شاید بتونم یه توضیح در مورد وسایلمون دوچرخه اینجوری بدم. خب دوچرخه های ما دوچرخه های ساده تورینگ هست که برای مسافرتمون آماده کردیم. مثل همیشه یه تلمبه همراهمونه به همراه 2 فلاشه. من فلاشه ها رو ایزوله کردم در برابر تابش، به علاوه فنر زیر صندلی با توجه به شرایطی که کامرمن داشت یکی از ملزومات بود. اینجا یه تونلیه، مسیر ما خیلی بهتر. یعنی اگه این تونل نبود ما یه جا رو با شیب 12-13% تا 15% بعد میرفتیم. تنها مسئله داخل تونل ها اینه که خیلی صداشون زیاده. یعنی تمام موتور این کامینا اینا اکو میکنه، مستقیم میره تو گوش آدم. تونل حدوداً 2 کیلومتر طولشه. الان وسط های راهیم. وحشتناک صدا. امیدوارم بریم یه رستوران پیدا کنیم یه ذره انرژی بگیریم. یه چیزی که تو سیستم غذایی کلا آلمانی‌ها و اتریشی‌ها و اینا هست اینه که شیرینی تو همه غذاهاشون هست. الان این یه مرباه، خب اینو میمالن به این بعد میخورن. خیلی دلم ازت مربع جوری از تو دلخونه یه روز تلافی میکنه.
یه نکته ریزی به ذهنم رسید گفتم بگم. اینجا این تلکابینایی که ما میبینیم اینا یکی از روش‌های حمل و نقل برای کسایی که اون بالا زندگی میکنن، یعنی حل که میشه باهاشون رسید به خونه. ما بچه که بودیم توی شهرک نظامی زندگی میکردیم، شاید اینجوری بود که هر دوچرخه از نسلی به نسل دیگه انتقال پیدا میکرد. بعد اینکه حالا من 10-12 سالم شد، دوچرخه 16 که داشتیم دیگه خیلی کوچولو بود، بابام برام دوچرخه 26 خرید. همه فنر و فلان و اینا، قیمتش هم بود 60,000 تومان اون موقع. خیلی عجیب بود، روزی نبود که یه جاش خراب نباشه. آخر روز رفتم گمرک، اونجا 2 تا تایر ایران یاسا خریدم، یادم نمیره حتی شکل پروفیلشو، شارژمانشو عوض کردم اینا و شد دوچرخه خوبی. منتها همونجوری که گفتم دیگه خیلی کسی به دوچرخه اهمیت نمیداد مثل قدیم. و اون دوچرخه هم بعد اینکه رفتم دانشگاه و اینا دیگه کلا پروندهش پیچیده شد. این هم نمای نزدیکتر از اون تلکابین. هوا خوبه، اینا هم که نشستن اینجا آفتاب میگیرن، دومش هم تکون میدن. عشقا صفا باشد، صفا باشد. و یه روستای واقعا زیبا. چاره چیه باید فیلم گرفته. اینم مسجد شهر، کلیسا. همه جا تو آلمان رستوران ایتالیایی هست و از حق نگذاریم، غذاهاشون خیلی خوبه. جالبه که قرار ما اون کوه رو رد کنیم فردا. حتی فکرشم در دوباره. شعار قشنگی که جاریه. خیلی جا از اینا میذارن برای اینکه به راننده‌ها یادآوری کنن که سرعتشون رو کم کنن، مخصوصا تو قسمتایی که 30 کیلومتر بر ساعت بیشتر مجاز نیست. یه شیب ورود 5.5% ولی خسته کننده است. نیلوفر باد رو به سربالایی ترجیح میده ولی من برعکس، از باد اصلا خوشم نمیاد و الان هم باده هم سربالایی و من سبقت گرفته شدم. رسیدیم به باتوفکاستاین بالاخره. پر از هتل، پر از خونه، پر از جاهای قشنگ، کوچه‌های قشنگی. همونجوری گفتم اینجا چشمه آب گرم داره، همون گاو میشکلی. اوه چه لباسای قشنگی. جا داری بخر. چقدر جالبه، شهرش خیلی توریستیه فکر میکنم. تاباک ترافیک. چقدر قشنگ اینجا، خیلی قشنگه. چشمه آب گرم دیگه. کلن اگه تو آلمان شهری بود که یه بادی اولش بود، این به معنی این نیست که بادشون زیاده، بلکه بادن میشه حموم کردن و استخر رفتن و کلا این آبتنی کردن. باد باشه که علش یعنی که یه آبجوشی، یه چیه خوشگلی داره. واو زیبایی. هتل پلس 4 ستاره است، خیلی لوکسوزه. هتل ما ببینم قشنگی. به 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 به. هتل سرعین، هتل لاله، داس لاله گاین. خب اومدیم هتل امروز. سلام. توشو آماده گذاشتن که برداری اونجوری بشه. با استارت زد با سرعت داره میاد. خب دوچرخه رو میذاریم داخل واگن اینجا. هی مارو سالی کلمه شیمسه. اوی اوه ببخش.